ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने। چه خانومی شدی؟ من حتی توی خوابم نمیدیدم، اما بالاخره به آرزوم رسیدم. تلاش هیچ وقت الکی هدر نمیره. آره، تو تلاش کردی؟ راستی تو فرصت ندادی این شالو من از سرت بردارم. واسه احترام و ادب به شما وایستاده بودم. احترام، ادب، شما وقتی خدا به کسی درجه احترام دادی چرا بهش احترام نذارم؟ و اما موندی این شال. بفرمایید، به همین راحتی. عزیزم، ماشاءالله. خوب شد؟ خیلی زیاد. اول از فروختن مغازه چقدر عصبانی بودی، حالا ببین چقدر خوشحالی. من از کجا میدونستم این همه چیز گیر ما میاد آخه مامان؟ راستی اینو بگم، داداش سعادت توی جهیزی دخترش لباسای زیادی گذاشته. نمیدونم مامان، دیگه به دخترش چه هدایاهایی داده. وقتی به مادر شوهر و خواهر شوهرش 11 دست لباس و این همه طلا جواهر داده، واسه دختر خودش چقدر هدیه گرفته اصلا حساب نیست. وای راشده، تو خیلی ساده ای. خب اونا برای دخترشون گرفتن، اونم تنها دخترشون. در ضمن مگه خانواده شوهرش پر جمعیته؟ یه دونه خواهر شوهر داره، برای اونم نمیخوای هدیه بگیرن؟ راستی مامان، اون ماشینی که به اجازه دادن خیلی قشنگه، ماشین خیلی خوبی دادن. که اینطور مامان من میگم که همه یه وسایل رو یه جا ببرم قایم بکنم. همه همسایه ها دیدن چقدر هدیه گرفتیم، به کسی اعتمادی نیست، ممکنه نیت بد داشته باشن. حرف حساب به این میگم، این درسته. همه رو برد و جمع کن ببر، ببین چطوره، اینم قشنگه. شاینا، قبل از ازدواج وقتی که باهات صحبت میکردم لحنت خیلی جدی بود. چرا؟ اخلاق من اینجوریه. جالبه، ولی الان اینجوری به نظر نمیرسه. انگار اون شاینا یکی دیگه بوده و این شاینا یکی دیگه است. آره، معلومه فرق داره. اون شاینه سعادت بود و این شاینه مقصوده. پس خانم شاینا مقصود، لطفاً به من بگید که شاینا سعادت چرا نمیذاش حال دلش معلوم باشه؟ واقعا؟ پس با چه شجاعتی خاله جون رو خواستگاری پیش بابام فرستاده بودی؟ ای بابا، اون که خواسته مادرم بود. یعنی خواسته شما نبود؟ چی میخوای بشنوی؟ همون چیزی که هر زن میخواد از شوهرش بشنوه. اعتراف. ببخشید، همه ی زندگی روبرومونه. واسه اعتراف کردن وقت زیاده. نه خیر، بعضی حرفا الان واضح بشن خیلی بهتره. الان بگین که این ازدواج به انتخاب خودتون بوده. ببین عزیزم، این ازدواج فقط انتخابم نبود، بلکه به خاطر عشقم و نتیجه دعاهای روز و شبم بود. خوشحال باش. یالا حاضر شو، مادر منتظرمونه. بریم. وای
وای شوهر خاله، اصلا لازم نبود زحمت بکشین این همه چیز بیاریم. ببین شیرینی که ساکت شد دیوونه. این موقع خوشحالیه. این خوشحالی خود داداش هم هست. آخه داداش میخواد واسه دخترش سنگ تموم بذاره. آره. درست میگی. آخه من هدیه‌ها رو که دیدم یه ذره احساساتی شدم. بفرما داداش بشین. شاینا کجاست؟ هنوز خوابه؟ نه زن داداش دارن حاضر میشم، من میرم بیارمشون. شما بشینین. آی عزیز دلم دخترم اومد. عروس اومد. برو میشه بابات. برو بیا برو بشین. خیلی خوب. خدا رو شکر. راشده دخترم بله. برو صبونه رو آماده کن. چشم. میخوایم دوره هم صبونه بخوریم. شاینا، پدر جون حالتون خوبه؟ چی شدی؟ اون شاینا چی شده؟ من یه خواب دیدم دخترم. پدر جون خواب دیدین؟ آره ولی خیلی خواب بدی دیدم. دعا کنین بعد بخوابی. فردا صدقه هم میدیم، انشالله چیزی نیست. نه من تو خواب دیدم که یه هیولای خیلی بزرگ اونم به رنگ سیاه داره دور سر شاینا بیچرخه و بعدش یه هایی تو آغوش شاینا خیز میزنه و تو دهنش یه چیز خیلی بزرگی رو میبره. چی میبره پدر جون؟ اینو نتونستم ببینم دخترم، نتونستم ببینم، ولی اون چیزی که دزدید و برد شاینا هم گریه میکرد و داشت منو صدا میزد. اون هیولا رفت تو آسمون و گم شد. نگران نباش پدر جون، فردا که پا شدیم حتما صدقه میدیم. هیچ اتفاقی نمیفته. بیا یکم آب بخور. وای. دراز بکش. نه پدر جون بخوابی. نه شاینا چطوره؟ خیلی قشنگه. مگه نه؟ راستش شاینا اولین بار بعد از ازدواجش میاد خونه. باید یه هدیه خیلی خوب براش میگرفتم. پدر جون مهندس شما رو صدا زده بودن؟ خیر باشه. آره راستش میخوام واسه شاینا یه خونه جدید درست کنم. خونه؟ میدونی که خونه مقصود کوچیکه و در شأن دختر من نیست. آره ولی مگه ما از قبل این مسائل رو نمیدونستیم؟ آره میدونستیم، ولی من یه دونستن این نیست که بذاریم شاینا تو اون خونه زندگی کنه. حالا اگه مقصود نمیتونه خونه جدید بگیره، من که میتونم بگیرم. خب تو اینا رو بگیر و مراقب باش. من برم ببینم چرا شاینا هنوز نرسیده. این مقصود کلن از این رو به اون رو شده. بالاخره الان شوهر شایناست دیگه. اون باید از همه سر باشه. تو خوشحالی؟ شما چی فکر میکنی؟ خوشحالی. شنیدم مادر شوهرت خیلی بهت میرسه. آره خاله ممتاز خیلی دوستم داره شهناز. خیلی خوبه. این انگشتر رو کی بهت داده؟ مقصود داده. این انگشتر ساده رو؟ تا جایی که من تو رو میشناسم یکی اینطوری انگشتر مفتم بهت بده نمیگیری. این چه حرفیه که میزنی زنده داشت؟ این هدیه مقصوده.
همه یه طلاها و الماسا یه طرف، انگشتری که مقصود هدیه داده یه طرف. من که هیچ وقت فکر نمی کردم تو انقدر خاطرخواه مقصود باشی. از کی شد؟ اصلا نفهمیدم. واقعا برام عجیبه که چی شد. والا منم تصور نمی کردم. فقط خوشم می اومد. ولی بعدش اینقدر ازش خوشم اومد که بقیه یادم و برام بیارزش شده. راستشون واقعا خیلی خوبه. شما در مورد خودتون بگین چه خبر؟ چی بگم؟ همه روزمو با هارون تو خونه میگذرونم. هارون کجاست؟ کی میاد؟ مدرسه از الانا میاد. این روزا همه دارن میگن که داداش مقصود خیلی خوششانس بود. داداش لاتاری برنده شدی. همه این حرفا مزخرفه. آقا من با عشق ازدواج کردم، محض رضای خدا باور کنید. ازدواج دیگه، عشق و نفرت نداره. حالا از این به بعدت هم ولی میبینی. دختر پولداریه، نازادش هم زیاده حتما. خدا وقتی زیبایی میده نازاده هم حتما کنارش رفقا هست. خواهش میکنم چرا دارید همسر منو قضاوت میکنین؟ معلومه که خیلی هم مطیع و فرمانبردار شدی. اصلا هم اینطوری نیست. وقتی که میرم خونه فقط یه جذبه و نگاه هم برای همه کافیه. جذبم همشونو میگیره. مثل تو زنزلیل و مطیع و نونور نیستم. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز. سلام عزیزم، ببخشید. با بچه ها رفته بودیم یک کم گپ و گفت کنیم. دیر شد. دیر شد؟ ساعت 12 شب شده. 12 شده؟ امشب که خیلی زود اومدم. قبلا با دوستان میرفتم دم صبح برمیگشتم. شاینا منظورتون چیه؟ چی میخواین بگین؟ هنوزم تا صبح میخواین بیرون بمونین؟ اونم که الان متأهلین؟ نه راستش بعد مدت ها دوستامو دیدم. از بس حرف زدیم اصلا گذر زمان متوجه نشدم. ببخشید. ولی به این فکر نکردین من اینجا تنهایی چی کار میکنم و دلم هزار راه ممکنه بره؟ یعنی چی؟ ولش کنین، بی خیال، نمیخوام باهات حرف بزنم. باشه دیگه، این حرفا رو ولش کن. خواهش میکنم از من رو نگردون دیگه عزیزم. الو بابا، الان من چی کار کنم که منو ببخشی؟ دیگه لطفاً بدون اطلاع من از خونه نری و تا این وقت شبم که دیگه اصلا بیرون نمونی. شاینا بهت که گفتم بعد مدت‌ها رفیقای قدیمیمو دیدم. از این به بعد من دیگه دوستتون، رفیقتون، همسرتون هستم. بقیه آدمای دنیا رو دیگه فراموش کنی. چه خطرناک. باید در موردش فکر کنم. باشه ببخشید دیگه تکرار نمیشه. قول میدم، خواهش میکنم. قول میدی؟ قول. میرم لباسامو عوض کنم. شاینا شروع کرده کارای خونه رو انجام بده. منظورم کارای آشپزخونه. نه خیر عزیزم، اصلا لازم نیست اون کار بکنه. من براش 2 خدمتکار گرفتم. شنیدم سعادت خان میخواد خونه بسازه و به شاینا هدیه بده. یعنی میخواد ازتون جدا زندگی کنه؟ خدا نکنه جدا زندگی کنه. من همین یه دونه پسر رو دارم. ما با هم دیگه زندگی میکنیم. این زمین بغلی خالیه، قراره همونجا رو بسازن. کلا همش یه خونه حساب میشه. آخه داداش سعادت از کل دنیا همین یه دختر رو داره. همه کارم براش میکنه. به من که ربطی نداره که. سغرا میگفت که به دخترش لباس و طلا خیلی داده ولی واسه مادر شوهر و خواهر شوهرش هم هدایایی فرستاده. سغرا درست گفته. والا ما طلاها رو میخوایم چیکار کنیم؟ آخه مگه ما تا کی زنده ای؟ تمام این طلاها به درد خودشون میخوره. خبرای خوش ندارن؟ ای بابا تازه ازدواج کردن.
من لازم نیست پنهون کنم. اگه خدا بخواد اون وقت منم تو تمام محل شیرینی پخش میکنم. خوبه. بفرمایین از اینا بخونیم. بفرمایین. ممنون. بله. من اینو به دسته خودم براتون درست کردم. متشکرم. ولی لازم نبود خودت زحمت بکشی. با رضایت خودم این کارو کردم. اما خب بازم همینجوری بحث میکنین یا میخورین؟ نظرم میدین چطور شدی؟ نه خیر، اول باید جواب سوالمو بدی. کدوم سوال؟ اون روزی که من و مادرم خونتون اومده بودیم، تو خونه بودی ولی به مهتاب گفتی بگه که خونه نیستی. چرا این کارو کردی ها؟ وقتی ما دوباره برمیگشتیم من یادمه از پنجره داشتی یواشکی نگامون میکردی. آره شما منو دیدین؟ بله خانم محترم، اگه میخواستی ببینی خب میومدی جلو. چه نیازی بود که اونجوری یواشکی ما رو نگاه کنی؟ نمیخواستم روبرو بشیم. یعنی چی؟ فقط میخواستم من ببینم. چیو؟ اینکه اون تصمیمی رو که گرفتم نکنه اشتباه باشه و اون آدمی رو که انتخاب کردم اون لیاقت اینو داره که چی؟ چرا نصفه حرف میزنی؟ شما که بچه نیستی که من یه جمله ناقصم و نتونین بفهمی. وقتی انقدر احساسات خوبی تو دلت داری پس چه نیازیه که پنهانش کنی؟ حرف دلتو بگو. هر حرفی واسه خودش یه وقتی داره. دیگه چه حرفایی تو دلت پنهون کردی؟ شاینا؟ چی شده؟ یه هویی بدجور دلم درد گرفت. چه جور دردی؟ دلم درد میکنه. قبلا هم همچین دردی داشتی؟ دیروز بود ولی خیلی کم. دارو میخورم شاید خوب بشه. نه بگیر بشین. پیش مادر واسه این دردا دارو زیاده. من میرم میارم. لطفاً بشین استراحت کن. سلام علیکم خاله. علیک سلام دخترم، زنده باشی. الان حالت چطوره؟ فعلا حالم خوبه. مقصود کجاست؟ داره لباساشو عوض میکنه. ببین دخترم، درست خواهرزادمی ولی الان عروسم هستی. تو هم مثل مقصود به من بگو مامان. چشم خاله. منظورم اینه مامان. بیا بغلم بیا. به چه عشق و محبتی اینجا جاریه مادر جان. هرچی که هست ولی برای تو نیست. چرا برای من نیست؟ ایشون مادر منم هست. آره پسرم چرا نباشه. بگو ببینم پسر گلم کجا داره میره؟ هیچی مادر، یه دوتا کار کوچیک دارم باید انجام بدم. آخ مامان چی شد؟ چی شد؟ دلم جور تیر میکشه. کجای دلت درد میکنه؟ چی شده؟ شاینا چی شده عزیزم؟ باید ببریمش دکتر مادر. آره برو ماشین آماده کن. برو زود باش. درد دارم مامان. عزیز دلم آروم باش. عزیزم آروم باش. آی مامان. ای خدای بزرگ چی شده؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ای خدا خودت کمک کن. دیدی چی شد آخه؟ عروسمو چشم کردن. میدونی چیه؟ من فکر میکنم که یه نفر داره براش دعا مینویسه. مادر من آخه این چه حرفیه میزنی؟ حالا یعنی من دارم دروغ میگم؟ حالا چرا این پرستاره اینقدر دیر کرده؟ درو چرا بسته؟ آخه چرا به ما هیچی نمیگی؟ دارن آزمایش میگیرن. میگم دارن آزمایش میگیرن. من هیچ وقت اون عروسم ندونستم. همیشه مثل دخترم دوستش داشتم. فقط دعا کنین انشالله که خوب میشه. شما اینجا سلام. شاینا کجاست؟ دکترها چی میگن؟ دکترها بردنشون تو، حرفم نمیزنن. انگار میمیرن 2 کلمه حرف بزنن. نه طوری نیست، دارن آزمایش میگیرن. بعد آزمایش میگن که مشکل چیه. شهناز ببینم تو تنها اومدی؟ داداش سعادت نیومد؟ رفتن خارج از شهر. میخواستم بهش بگم ولی گفتم الکی نگران میشه، برای همین نگفتم. منم فکر کردم شاید خبر خوشی باشه.
همین دیگه، منم همین فکر رو میکردم، ولی اینجا مسئله دیگه هم هست. مادر جان باشه بابا. دکتر صداتون میزنن. بریم. منم میام. اما ای خدا همه چی رو به خیر بگذرون، عروسم رو شفا بده. ای خدا ای خدا. کیست؟ بله، این تشخیص اولیه‌مونه. بقیه‌شو بعد از اومدن نتایج میتونم بهتون بگم. ولی خب درمان داره دیگه، درسته؟ آره درمان داره، باید عمل بشن. باید عمل بشه؟ دکتر بیمار خیلی گریه میکنه، لطفاً بیاین ببینینش. من خیلی درد دارم. اولا دردش کم بود، اما الان دردش خیلی باشه زیاده. عزیزم، یه خورده تحمل کن، همه چی خوب میشه. خانم دکتر ببین چقدر درد داره، چرا بهش آمپول نمیزنی؟ من آمپولم تزریق کردم ولی باید عمل بشه. من میرم پروندهشو درست کنم. من برم به مقصود خبر بدم. باشه. آره. شاینا جان یه خورده تحمل کن، خوب میشی. دکتر 100,000 روپیه هم خرج بشه اشکالی نداره، اما باید عروسم حالش خوب بشه. ببخشید عملش که خطری نداره. نه خیر، خطر نداره. روزانه از اینطور عملات زیاد میشه. مشکل اینه که بیمار جوونه و متاسفانه باید رحمشون رو در بیاریم که خیلی ناراحت کننده است. رحمش رو باید در بیاری؟ آقا مقصود شما اینو امضا کنین تا ما عمل رو شروع کنیم. ببخشید دکتر شما چی گفتی؟ همون چیزی که شنیدین خانم. ولی بعد این عمل اون دیگه نمیتونه مادر بشه. شما کاملا درست میگین. بله بعد این عمل بیمارمون دیگه نمیتونه مادر بشه. چی داری میگی خانم دکتر؟ من گفتم که عروستون هیچ وقت نمیتونه مادر بشه. مقصود امضا نمی کنی؟ چرا نباید امضا کنه؟ تو پرونده همه چی نوشته شده. عجله داشت، واسه همین نتونست بخونه. عجیبه، بیمار همسرتونه. شما باید همه چی رو راجع بهش بدونین. بی خیال شو دکتر، ما نمیخوایم بیمارمون رو عمل کنیم. اگه درد داره خب بهش دارو بدیم، ما میبریمش خونه همین. خاله این مسئله زندگی شایناست، اون میمیره. مقصود به چی فکر میکنی؟ امضاش کن. من گفتم امضا نزن. وقتی عروسمون نتونه مادر بشه پس من اونو میخوام چیکار؟ من از خدای خودم برای مقصود 7 پسر خواستم. آخه چیکار کنم؟ مقصود به چی فکر میکنی؟ مسئله جون همسرته. امضا نکن نسلمون تموم میشه. من به این نسلت لعنت میفرستم که شرطش زندگی دختر من باشه. دکتر من خودم اختیار زندگی دخترم رو دارم. بگین کجا رو باید امضا کنم؟ بگو ببینم خوشگله. می‌دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. دکتر همه چی خوبه. خوشبختانه خطر رفع شد. چی خوبه؟ ها؟ دختر جوونو از مادر شدن محروم کردین، بعدن دارین میگین خوبه. نجات زندگی بیمار از همه چی مهمتر. پس بچه مهم نیست؟ دکتر کی میتونم ببینمش؟ تا چند دقیقه دیگه تو اتاق میبریم. اون وقت میتونین ملاقاتش کنین. با اجازهتون. نمیدونم چرا اینقدر زمان داره کند میگذره. تو نمیخوای چیزی بگی؟ چی میخوای بگه؟ ها؟ مگه دیگه چیزی هم باقی مونده که بگه؟ ببین ممتاز، محض رضای خدا جلوی دخترم از این حرفا نزن.
اگه حرف خوبی از دهانت در نمیاد حداقل دهانتو بسته نگه دار. آره ما ضرر به این بزرگی کردیم، مصیبت سرمون اومده، ما ماتم هم نگیریم ها؟ این ماتم تو ببر خونه خاله، اینجا ما بیمارستان. اصلا هیچ علاقه نداریم اینجا بخوایم بمونیم. ما باید بریم خونه. بریم مقصود، بیا بریم ما با تو هم. مادر من از اول میدونستم تو بدبخت زلزلیلی. من اصلا شانس نداشتم. پدر جون، داره صبح میشه. همه شب همینطوری بیدار نشستین. برین استراحت کنین باشه؟ آره دخترم. وقت نماز شد. برم نماز بخونم. مقصود کجاست؟ الانم میاد. همه شب اینجا بود. تا الان که باید میومد. دیشبم من فقط یه لحظه دیدمش. تو دیر به هوش اومدی و همش خواب بودی. یه احساس عجیبی دارم زن داداش. انگار که از درون خالی شدم. باشه زیاد حرف نزن عزیزم. دردت دوباره شروع میشه. شما دارین گریه میکنی؟ نه هیچی، چون خیلی درد کشیدی اعصابم به هم ریخت. من چم شده بود. هرچی بود الان خوب شدی. درد خیلی بدی داشت. دیگه اینجوری نمیشه نه؟ نه خیر عزیزم، دیگه هیچیت نمیشه. مقصود نیومد. و بابا جون کجاست؟ الکی نگران شدن. اون در مورد تو از هیچی نگران نمیشه، ولی اگه بهش نمیگفتم عصبانی میشد. آره این که هست، چون خیلی منو دوستم داره. ولی تو که مقصودو بیشتر دوست داری خانوم. نه خیر، بابا جون همیشه تو مرتبه اوله بسم. فعلا فقط همینقدر میدونه که کیست داشت و دکترم عملش کرده. هنوز نمیدونه چیو از دست داده. عمل انقدر زود انجام شد که فرصت نشد این خبر رو بهش بدیم. حالا مشکل اینجاست که کی میخواد بگه. شما درست میگین. من خودمم نمیفهمم. زخم جسم یواش یواش خوب میشه، ولی زخم روح چطور خوب بشه؟ اونم همچین چیزی. اما پنهون کردنشم کار درستی نیست. پس یعنی یه ذره صبر کنیم بعد بهش بگیم نه؟ باید یکم حالش بهتر بشه. غم خیلی بزرگیه.
آخه چرا من باید دروغ بگم ها؟ بیا اینم زن داداشت اومد، از خودش بپرس. چی شده؟ مامان میگه من هیچ وقت نمیتونم مادر بشم. یعنی شما بهش گفتی؟ چرا همه چی رو بهش گفتی؟ مادر، یعنی مامان درست گفت. لزومی نداشت انقدر زود خبر بدیم. ما که داشتیم واسه شانسمون گریه میکردیم. من همین یه دونه پسر رو دارم. آخه به کی بگم دردمو؟ بس دیگه. مقصود خودت دیدی خاله با این کار چه شوکی به شاینا وارد کرد؟ چطوری با این درد کنار بیاد؟ یعنی یه ذره هم دلتون واسش نسوخت؟ آره همینجوری میشستم و دهنمو میبستم. مادر لطفاً بس کن. چیه هی مامان میگی؟ ها؟ مصیبت به این بزرگی سرمون اومده، صدامونم در نیاد. ای وای، ضرر رو که این کرده خاله، یه درد بی درمون نصیبش شده. درد بی درمون نیست، بلکه مصیبت. ها مقصود زود باش منو برسون خونه. الان 4 روزه اینجا موندم. آی اهل محله ازم میپرسن عروست که بیمارستان بود حالا چطور شد؟ چی بهشون جواب بدم؟ بس دیگه. هی داره میگه میریم. مادر خب بیا بریم دیگه. چه شده؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. من میخواستم بهت بگم، یعنی اومدم بگم لطفا منو ببخش. ما که داشتیم واسه شانسمون گریه میکردیم. من همین یه دونه پسر رو دارم. آخه به کی بگم دردمو؟ درد بی درمون نصیبش شده. درد بی درمون نیست، بلکه مصیبت. دکتر، مهندس، همه اینا رو ول کرد و چسبید به پسر من همون موقع تعجب کردم. پس چرا اینو داره به ما میده؟ پس میدونست که دخترش مریضه. آره اگه دخترش رو به یه نفر هم سطح خودش میداد اون وقت میفهمید. مادر این چه حرفیه که میزنی؟ خواهش میکنم. یعنی چی که چه حرفی میزنم؟ پس چی باید بگم؟ مردم دارن مسخرم میکنن. حرف مفت میزنی. من فکرامو کردم، واسه مقصود یه زن دیگه میگیرم. آخه مادر این چه حرف احمقانه‌ایه که میزنی؟ خواهش میکنم دیگه تمومش کن. مادرت داره حرف احمقانه میزنه؟ احمق. خواهرتو نگاه کن، مادر 2 بچه است. زن یعنی اینا همش دست خداونده. به یکی بچه میده به یکی نمیده. بنده خدا چی کار میتونه بکنه؟ من و شما چی کاره ای مادر؟ درسته دیگه، به یکی بچه میده به یکی نمیده. به شاینا هم نداده، واسه همین فکر میکنم به دومی هم حتما میده. اگه به دومی هم نداد به سومی میده. این چه حرفیه مامان؟ دارم راست میگم. من میخوام واسه مقصود یه زن دیگه بگیرم. باشه ولی شاینا؟ کدوم شاینا؟ چه شاینایی ها؟ من میرم بیمارستان. امروز شاینا مرخص میشه، باید برم پیشش. نگران شاینا هستی؟ ای شاینا میکنی، یه خودم نگران من باش. امروز قرص فشارمو نخوردم، سرم داره گیج میره. یه بار از من پرسیدی مامان حالت چطوره؟ خوبی یا نه؟ میخوای بلند شی بری پیش زنت؟ آره بلند شو، برو عین خیالت نباش. بیا بچه بزرگ کردم. ای خدا شانس منو ببین. ای خدا میبینی تو رو خدا یک شاینایی بهت نشون بدم من. آره دومو بگیر، سومم بگیر، ولی الان صابونتو بخور. بیا آروم پیاده شو. به من تکیه کن. مقصود اینجا هم نیومده.
عزیزم گفتم که خاله ممتاز حالش بد شده، اونو بردن اورژانس. از همینجا میرفت. خب نزدیک خونمونه. حتما میاد. وقتی بفهمه مرخص شدی میاد. بیا بریم تو. شما راست میگین نه؟ اون میاد؟ چرا نباید بیاد؟ اونی که زن قشنگی مثل تو داره جای دیگه ای نمیره. آخه خاله ممتاز اون میذاره که بیاد. چرا نذاره بیاد؟ اون شوهرته. خب شریک غم و خوشحالیته. خاله میگفت زن حتی اگه کور باشه، اگه فلج باشه، زشت و بد قیافه باشه، ولی اگه زن نمونه. خاله کی اینو بهت گفت؟ اون که از اون روز دیگه نیومد. قبل رفتن وقتی اومد کیفشو برداره، اون وقت بهم گفت. تو حرفای خاله رو ول کن عزیزم. به فکر مقصود باش. اون که دوست داره نه؟ خب دیگه حتما میاد. نگران نباش. بایسا، چرا اینجا اومدی؟ سلام عرض میکنم. من اومدم که شاینا رو ببینم. خیلی زود شاینا یادت اومد نه؟ نه شوهر خاله، راستش حال مادر خیلی بد بود. مادرت که نمرده بود نه؟ بله. تا اون وقتی که دخترم بیشتر از همیشه بهت نیاز داشت به فکرش بودی؟ تو لیاقت داماد شدنمو نداشتی. فقط به خاطر خوشحالی دخترم با آدمی مثل تو وصلت کردم. اما تو ثابت کردی که آدم کوچیک همیشه کوچیک میمونه. برو از اینجا برو. نمیتونی دختر منو ببینی. اما اون همسر منه. چرا نباید ببینمش؟ من سعادت خان هستم. من نه تنها میتونم مانعت بشم، بلکه زندگی تو هم میتونم نابود کنم. برو از اینجا برو، قبل از اینکه نگهبانو صدا بزنم و اونا بهت شلیک بکنن. پس از اینجا برو. ولی چی ولی؟ گم شو بیرون. پدر جون آروم باشین، صبر داشته باشین. چرا آروم باشم؟ این ممتازو ببین، میگه من دختر مریضم و بهش انداختم. ببین چه چیزایی میگه. حالا اوضاع برعکس میشه. وقتی ازشون شکایت کردم که دخترمو به اون حال و روز انداختن. به هر حال هر اتفاقی میخواست برای دخترم بیفته تا حالا افتاده، ولی الان خودم مقصود و تا قبرستون راهیش میکنم. پدر جون صبر داشته باشین، نباید این حرفا رو بزنی. باشه درسته، نباید از این حرفا میزدم، ولی اگه یه بار حرفی رو زدم باید تا آخرش پیش برم. آقا مگه سعادت خان یه آدم عادیه؟ तू ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाने. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.